به نام خالق هستی، بهترین سال زندگی تو، قدم 5 و 6. قدم 5. طراحی بزرگ. آماده اید؟ آماده اید آینده درستتان را ترسیم کنید؟ آماده اید با بی‌پروایی و رویا پردازی آرمانهایتان را به خط کنید؟ آماده اید اعلام فریاد اهداف بی‌پروایانه تان هستید؟ الان وقتش است مرحله طراحی بزرگ و نهایی. این بخش در واقع از آن چیزی که فکر می کنید خیلی ساده تر است. در این دوره آموزشی قبلاً با سیستم هدف گذاری آشنا شده اید که در آن شیوه تهیه لیستی از آنچه را که در سال جدید می خواهید به دست آورید یاد گرفته اید. مرحله سخت کار طی کردن مسیری بود که حالا ما را به این بخش رسانده است. ما در مورد اهمیت سیستم هدف گذاری صحبت کردیم. تمام موانع قبلی و دستاوردهایی را که داریم بررسی کرده ایم و به معجزه برای جذب رویکرد شوک‌گذاری تبدیل شده ایم. مشخص کردیم واقعاً چه کسی هستید و برایتان در زندگی چه چیزهایی بیشترین اهمیت را دارد. در ضمن ارزیابی کردیم تا امروز زمانمان را چگونه سپری کرده ایم و به زودی طرح کلی و دقیقی از فرمول بهترین سال زندگیتان را می‌بینید. وقت عمل. کتاب را تا صفحه 89 ورق بزنید تا به تمرین طراحی بزرگ برسید و از آن لذت ببرید. تخیلات بی حد و اندازه تان را آزاد کنید. حالا وقت طراحی آن انسان و زندگی است که همیشه قصد داشتید به آن تبدیل شوید. وقت به چالش کشیدن توانمندی های درونی، فتح کردن باورهای محدود و جان بخشیدن به رویاهایتان است. در بخش آموزشی طراحی بزرگ می‌خواهیم اهدافمان را در 8 منطقه و اولویت زندگی طبقه بندی کنیم. در هر بخش از شخصیتی بنویسید که دوست دارید به آن تبدیل شوید یا کاری را بنویسید که دوست دارید انجام دهید و داشته باشید یا اهدافی که قصد رسیدن به آن را دارید. باز از شما می‌پرسم اگر هر چیزی ممکن بود چه چیزی آرزو می کردید؟ اگر یک غول از چراغ جادو خارج شود و بتواند 10 آرزویتان را در هر کدام از این بخش ها برآورده کند، آنها چه خواهد بود؟ در حین نوشتن خودتان را سانسور و ارزیابی نکنید. بعدش کلی وقت خواهید داشت تا موارد بی‌معنی و دور از دسترس را جدا کنید. برای این تمرین فقط سوالی را جواب دهید که از شما پرسیده می شود و امکان وقوعش وجود دارد. هر چیزی را که به ذهنتان می رسد بنویسید. فقط به این مسائل فکر نکنید و به ندای قلبتان گوش دهید. هر چیزی که رخ داد بنویسید. چک کردن اهداف. ویژگی‌های منحصر به فرد. حالا باید مشخص کنیم و مطمئن شویم اهدافی را که تصمیم گرفته ایم انجام دهیم در نتیجه سخت کوشی ما هستند. پس به این موارد دقت کنید. مشخص. 1. هدف مشخص باید به خوبی تعریف شده باشد. چیزی که برای بقیه هم قابل درک و فهم باشد. مثال: نامشخص: از زیر بار قرض خارج شوم. مشخص: کارت‌های اعتباریم را باطل کنم و $27,000 بدهی و $32,000 وام دانشجویی را تسویه می کنم. اهداف خود را تنظیم کنید تا آنها مشخص شوند.
قابل اندازه‌گیری. اینجا جایی است که باید کمیت اهداف را بسنجیم. بنابراین باید دستاوردهایتان را در قیاس با این اهداف اندازه‌گیری کنید. وقتی میزان پیشرفتتان را اندازه‌گیری می‌کنید، باید طبق برنامه حرکت کنید. به اهدافی که در پیش رو دارید برسید و شور و نشاط رسیدن به آنها را تجربه کنید. باید به تلاش‌های مداومتان مثل یک تیم فوتبال ادامه دهید تا به گل برسید. برای اینکه بتوانید تعیین کنید اهدافتان قابل اندازه‌گیری هستند، از خودتان سوال کنید به چه مقدار، به چه میزان، چگونه میتوانم زمان رسیدن به آن را برآورده کنم. غیر قابل اندازه‌گیری: میخواهم خوش‌هیکل بشوم. قابل اندازه‌گیری: میخواهم 10 کیلو وزن کم کنم و شاخص توده بدنی حدود 20 داشته باشم و کلسترولم را هم زیر 200 بیاورم. پس روزی 3 کیلومتر میدوم. اهدافتان را تنظیم کنید تا قابل اندازه‌گیری شوند. قابل دسترسی: حالا وقت این است که سرتان را از بین ابرهایی که احاطه کرده اند بیرون آورید و پاهایتان را بار دیگر روی زمین بگذارید. زمین شاید فراز و نشیب‌هایی داشته باشد، ولی همچنان یک زمین سفت و محکم است. نمی توانید یک روزه روی زمین صلح به وجود آورید یا مشکل قحطی و گرسنگی را برطرف کنید و به همین شکل هم نمی توانید در یک سال میلیونر شوید و سرمایه‌تان را 20 برابر کنید. اهدافتان باید جوری گزینش شوند که شما را بکشند، هل بدهند و بیشتر از حدی که برای آن متصور بودید شما را به مقصودتان هدایت کنند. در ضمن نمی‌خواهید اگر واقعا قابل دسترس نیستند تضعیفتان کنند. حتی اگر بهترین عملکردتان را نسبت به آنها نشان دهید، برای رسیدن به هدفتان خودتان را به هیچ شانس غیر عادی بیرونی متکی نکنید و به آن دل نبندید. اگر در سطح بالایی رقابت می کردید، از چه ترفندی برای کنترل کردن نتیجه کارتان استفاده می کردید. اهدافتان را تنظیم کنید تا قابل دسترسی شوند. مرتبط: این یکی از مهمترین زیر مجموعه هایی است که می تواند باعث اخلال در سیستم هدف گذاری شما شود. آیا اهدافی که در نظر گرفته اید با ارزش اصلی که مد نظرتان است همترازند؟ شما چه کسی هستید و چه چیزی بیشترین اهمیت را برایتان در زندگیتان دارد؟ آیا آنها با مأموریتی که در این کتاب موظف به انجامش شده اید همتراز هستند و از چشم اندازی که برای زندگیتان تصور می کنید حمایت می کنند؟ بدون شک می خواهید مطمئن شوید مسیری که کل تمرکز و خلاقیتتان را برای آن خرج می کنید به اهمیت چیزی است که همیشه آن را خواسته اید. زندگیتان است و میراثی است که قصد دارید از خودتان به جا بگذارید. اگر اینطور نیست تجدید نظر کنید. اهدافتان را تنظیم کنید تا آنها به هم ربط داشته باشند. حساس به زمان: شاید فکر کنید عمل و عکس‌العمل با توجه به موقعیت از خود شدت و انرژی مناسبی نشان می‌دهند. درست مثل وقتی که ماهیچه شما بیش از اندازه خم شود تا یک کاغذ را از روی زمین بردارد و در مقابل عکس‌العمل کاملا متفاوتی را در زمان بلند کردن یک هالتر 45 کیلویی از آن می‌بینیم. این عکس‌العمل‌های متفاوت از ذهن شما می‌آیند و در واقع این کار باعث آمادگی بدن و رفتارتان برای برخوردهای متفاوت نسبت به مسائل متفاوت می‌شوند. محدود کردن یک کار باعث ایجاد چالش در آن می‌شود و شما به صورت ذاتی نسبت به یک چالش واکنش نشان خواهید داد.
در ورزش کشش عضلانی وقتی به انتهای آن نزدیک می‌شویم بیشتر می‌شود. هیجان انگیزترین لحظات یک بازی اغلب در آخرین دقایقش رقم می‌خورد، به خصوص اگر رقابت نزدیک باشد. به خاطر محدودیت زمان بازیکنان دست به کارهای دراماتیکی خواهند زد. اهدافتان را تنظیم کنید تا آنها نسبت به زمان حساس شوند. چک کردن اهداف. آیا متعادل هستند؟ حالا وقت آن است که بار دیگر نگاهی بیندازید به اهدافتان و اطمینان پیدا کنید که آنها به صورت کاملا متعادل بخش‌های مختلف زندگیتان را نشان می‌دهند. هدف اصلی و بزرگ موفقیت در تمام زندگی است و موفقیت به معنی رسیدن آن در تمامی بخش‌های زندگی است. اهدافتان باید راهنمایتان باشند و بتوانند هدایتتان کنند و جهت درست را در زندگی به شما نشان دهند. قبل از اینکه این سفر را به اهداف جدیدتان شروع کنید، اول یک قدم بروید عقب تا یک نمای کلی و جامع نسبت به مسیری که می‌خواهید طی کنید داشته باشید. خیلی پیش آمده انسان‌هایی را دیدم که فقط روی یک بخش خاص از زندگیشان متمرکز شده اند و بخش‌های دیگر را فدای آن کرده اند. تا حالا شده مردی را دیده باشید که بازوهای خیلی بزرگی داشته باشد ولی پاهایش لاغر و نحیف باشند؟ کمی مسخره به نظر می رسد، نه؟ این شکلی است که خیلی از انسان‌ها در آن زندگی می کنند. تمرکز بیش از حد به یک بخش خاص از زندگی و فراموش کردن مابقی آنها. فکر می کنیم همه ما احساس تأسف کنیم برای شخصی که خیلی ثروتمند است و ماشین‌های گران قیمت و خانه‌های بزرگی دارد، ولی نمی‌تواند آن را با کسی سهیم شود. مجله‌هایی که کارشان غیبت و شایعه سازی است هر روز از همین قاعده پیروی می‌کنند. همه انسان‌هایی را دیده ایم که فقط در یک بخش از زندگیشان موفق بودند و در مابقی آن شکست خوردند و به پیروزی نرسیدند. خیلی از این آدم‌ها که روی جلد مجلات می‌بینیمشان احساس‌هایی مثل غمگین بودن، ناامنی و افسردگی را تجربه می‌کنند. چرا؟ دلیلش خیلی ساده است، چون تمام تمرکزشان را روی یک بخش از زندگیشان گذاشتند تا آن را بزرگ کنند و به همین خاطر تعادل را بین قسمت‌های دیگر به هم ریختند. مراقب قیمتی باشید که برای به دست آوردن آن چیزی که دنبالش هستید باید بدهید. بعضی از این جایزه ها به قیمت زیادی برایتان تمام خواهد شد و شاید از پرداخت جزای سنگین آن بفهمید که اشتباهی مرتکب شده اید. حالا که موفق شده اید پروسه و روند توسعه اهدافتان را تمام کنید، خیلی مهم است که چرخه زندگیتان را هم کنترل کنید تا مطمئن شوید همه چیز در جهت تعادل در حال حرکت است. اول چرخه زندگی محلی را که الان در آن قرار دارید مشخص کنید. در مرحله سوم چرخه زندگی در بخش تمرینات، بعد با یک خودکار دیگر در هر کدام از زیر شاخه های چرخه زندگی اهدافی را که انتخاب کرده اید مشخص کنید. به این مثال که برایتان میگویم توجه کنید. تازگی ها به دوستی کمک کردم که اهدافش را مشخص کند و او اینطور شروع کرد. شکل شماره 1 که من آن را در قسمت کامنت ها به صورت لینک PDF برای شما میگذارم تا قابل مشاهده باشد. پس از آن بر اساس بخش هایی که اهداف او متمرکز بودند چرخه زندگیش را شکل داده ایم که در شکل شماره 2 میبینید. شما در شکل دوم خطری را که تهدیدش می کند می توانید ببینید و این در صورتی است که اهدافتان را تنظیم نکنید.
کدام خوشی در به دست آوردن پول زیاد و شغل مناسب وجود دارد، در صورتی که سلامت و خوشحال نباشید و در ضمن اگر فردی ناگهان سرمایه‌اش نصف شود فقط به این خاطر است که نسبت به ازدواجش و زندگی زناشویی‌اش غفلت کرده است. بعد از این وقایع دستخوش مشکلات روحی و روانی نخواهد شد. البته این نکته را هم باید بگویم که من مراجعان خیلی زیاد دیگری هم داشتم که از جنبه‌های دیگر غفلت کردند و تعادل زندگیشان را به هم زدند. مردی هم هست که با شور و شوق خیلی زیاد هر هفته به کلیسا می رود و زن و فرزندان خود را عاشقانه دوست دارد، ولی هر روز تعداد خیلی زیادی دونات می خورد که باعث کاهش عمر مفیدش می شود و در کنار این مورد توجه چندانی به موفقیت کسب و کار خود ندارد و بعضی وقتها خانواده خود را در شرایط سخت مالی و همراه با استرس فراوان قرار می دهد. یا گاهی بعضی از مدل‌های معروف هستند که با تعصب در مورد زندگیشان قضاوت و اعتراف می‌کنند. سعی می‌کنند همیشه هوشمندانه بحث و گفتگو کنند و همیشه می‌خواهند توجه بیاورند که پیشرفت‌های شخصیتی داشتند. حالا اگر لازم بود اهدافتان را تنظیم کنید تا به تعادل برسند. دقت کنید که به تمام جنبه‌های مختلف زندگیتان توجه می‌کنید. رسیدن به یک هدف ممکن است نیاز داشته باشد که در یکی دیگر از بخش‌های زندگی کمی عقب گرد کنید تا بتوانید وقت بیشتری را برای خودتان خلق کنید و چرخه زندگیتان را به تعادل نزدیکتر کنید. هدف نهایی این است که زندگی را کامل و بدون دغدغه تا بالاترین درجات طی کنید. دستاورد حقیقی و شادی‌آور زندگی وقتی است که شما در خانه، محل کار و سگانه‌ای که خداوند به شما بخشیده است موفق باشید. آن سگانه بدن، ذهن و روحتان است. وقت عمل: کتاب را تا صفحه 92 ورق بزنید تا در بخش طراحی بزرگ به بخش اهدافتان برسید. همینجا به شما بگویم که این صفحات را در قسمت کامنت قبلی، یعنی ویدیوی قبلی، در قسمت کامنت ها به صورت لینک PDF برای شما گذاشتم. اونجا میتونین ازش استفاده کنید. در این بخش روی مهمترین و ارزشمندترین اولویت‌هایتان در زندگی تمرکز کنید. بعضی وقتها ما با پیگیری‌های زیاد نتیجه کمی را به دست خواهیم آورد. همانطور که یک ضرب‌المثل حکیمانه میگوید مردی که دنبال 2 خرگوش است به هیچ کدام از آنها نمیرسد. پس اهدافتان را اولویت بندی کنید و 3 تا از آنها را بنویسید. قدم 6: عامل جادویی برای رسیدن به اهداف. عامل جادویی چیست؟ اگه تا الان با من همراه شدی و منو لایک نکردی، بهتری که برای انرژی بیشتر منو لایک کنی. در قسمت کامنت ها نظرات ارزشمندت رو برای من بنویسی و این کانال رو با دوستانت به اشتراک بذاری. این فاکتور در واقع عاملی است که باعث می شود سیستم هدف گذاریتان به رسیدن به اهدافتان منجر شود. در واقع به این شکل است که به اهداف می رسیم و از حالت تصور محض خارجشان می کنیم. علت تمام مشکلاتتان و راه حلش. وقتی از اشخاصی میپرسم چه چیزی را در زندگی خود میخواهید ارتقا دهید، بلافاصله میگویند میخواهم پول بیشتری درآورم، زندگی زناشوییم تلخ است، یا میخواهم لاغر شوم و غیره. ولی اینها علائم ساده‌ای هستند از مشکلات زندگی ما. دلیل اصلی این مشکلات خودتان هستید و این یکی از جدی‌ترین عواملی است که باید نسبت به آن درک بالایی به دست آورید تا بتوانید با پشتکار به اهدافتان نزدیکتر شوید. هیچ فرقی ندارد که چه چیزی را می‌خواهید عوض کنید.
ازدواجتان، وضعیت مالی یا وزنتان، شما تا وقتی تغییر نکنید به این اهداف نمی رسید. وقتی پیشرفت کنید همه چیز در اطرافتان پیشرفت خواهد کرد. همینجا میخوام یه چیز رو بهتون بگم، این دقیقاً واقعیت داره. تا زمانی که من شخصیت خودم رو تغییر نداده بودم هیچ چیزی در اطراف من تغییر نمیکرد. اما بلافاصله وقتی شروع کردم به کتاب خوندن، از کتاب‌ها چیزهایی یاد گرفتم و اونها رو در زندگیم جاری کردم، یواش یواش دنیای پیرامون من شروع به تغییر کرد و واقعاً این یه چیز شگفت انگیزه که من به شما توصیه میکنم و قدم اول رو اگه میخوای برداری و نمیدونی از کجا شروع کنی، کتاب اثر مرکب که همین نوشته آقای دارن هاردی هستش توی کانال من موجوده، این رو چندین بار، یک بار نه چندین بار گوش بده و قدم به قدم چیزهایی که در اون گفته رو به اجرا بذار. اون وقت میبینی که چقدر میتونی به رویاهات نزدیکتر بشی. عامل اصلی شما وقتی به رسیدن به اهدافتان نزدیک میشوید، یادتان باشد که این اهدافتان نیستند که تمرین و پرداخته شدن میخواهند، بلکه خودتان هستید که باید روی خودتان کار کنید. درک این موضوع که نمیتوانید همیشه هر چیزی را که در زندگی میخواهید به دست آورید خیلی مهم است. شما در زندگی چیزی را که الان هستید به دست می آورید. شما در زندگی فقط به درجه ای از موفقیت می رسید که مساوی با درجه ارج و قربتان نسبت به خودتان باشد. ولی گرایش انسان‌ها همیشه طوری است که توجه کمتری را نسبت به دلیل آنچه می‌خواهند دارند و ذهنشان را درگیر مسائل دیگر می‌کنند. هر روز این روند را می‌بینیم. مردم از مشکلات فاجعه آمیز ازدواجشان می‌گویند و در نهایت تمامش می‌کنند. این کار به اندازه کافی احمقانه است، چون در رابطه بعدیشان هم به مشکلاتی می‌خورند و تمامش می‌کنند. چرا؟ آنها رابطهشان را تمام می کنند ولی همچنان خودشان را با آنها تصور می کنند. نمی توانند دلیل اصلی مشکل را پیدا کنند. شرایط و روش‌های مشابه در رفتار باعث به وجود آمدن خروجی یکسانی نسبت به یک مسئله می شود و این رویه به همین منوال ادامه پیدا می کند. این یکی از بزرگترین پیشرفت‌های شخصیتی است که می تواند تصور کنید. سلامتی، ازدواج، پول، موقعیت شغلی و هزاران مورد دیگر. مشکلات زندگیتان نیستند، خودتان مشکل هستید. مشکلاتتان کاملا به نوع برخوردتان نسبت به آنها بستگی دارد. اگر برای برطرف کردن مشکلات رویشان کار کنید، آنها شروع می کنند به تجمع بیشتر کنار شما. ولی اگر برای برطرف کردن مشکلات روی خودتان کار کنید، آنها با نگاه جدیدی از طرف شما روبرو خواهند شد. بگذارید کمی جلوتر برویم و بیشتر به این موضوع بپردازیم. هویت شما مثل یک دستگاه ترموستات است. همانطور که ترموستات یک نقطه تنظیم دارد، شما هم دارید. با این قیاس هیچ فرقی ندارد که چقدر میزان تغییر درجه حرارت روی محیط اثر می‌گذارد، چون در نهایت محیط به نقطه تنظیم شده برمیگردد و ترموستات به وظیفه‌اش عمل می‌کند. اگر داخل اتاق هوا خیلی سرد باشد، ترموستات هوای اتاق را گرم می‌کند تا دما به نقطه تنظیم برگردد و اگر هوا خیلی گرم باشد، خنک کننده های هوا به کار می‌افتند تا دما را تنظیم کنند. این واقعیت زندگی همه ماست. همه ما باید ارزشمان را به عنوان نقطه تنظیم در نظر بگیریم. اگر خودتان را به عنوان یک انسان بی ارزش در نظر بگیرید، پس نقطه تنظیم پایینی انتخاب کرده اید. ولی اگر ارزشتان را بالا در نظر بگیرید، نقطه تنظیمتان را بالا انتخاب کرده اید. بنابراین هیچ وقت نمی توانید ثروتمندتر، سالمتر و با رابطه بهتری در زندگیتان نسبت به نقطه تنظیمتان باشید.
ادامه قدم ششم رو در قسمت بعدی خواهیم گوش کرد که چطور میتونیم ثروت، رابطه سالم و سلامتی داشته باشیم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.